سلام دوستان عزیز، با آموزش آهنگ بی احساس از شادمهر عقیلی در خدمتتون هستم. توی این آهنگ ما آکورد لامینو رو داریم که به این شکل هستش که انگشت اول باره اول سیم دو، انگشت دوم سیم چهار باره دو و انگشت سه هم سیم سه باره دو. به این صورت آکورد جی یا سول ماژور داریم که انگشت اول باره دوم سیم پنجم، انگشت دوم باره سوم سیم ششم و انگشت سوم هم سیم اول باره سوم. آکورد ای ام یا می مینور داریم که انگشت دوم باره دوم سیم پنجم و انگشت سوم باره دوم سیم چهارم هستش، همین دوتا انگشت. و همچنین آکورد اف یا فا ماژور که انگشت اول کل باره اول میگیره، انگشت دوم رو سیم سوم تو باره بعدی و انگشت سوم تو باره سوم سیم پنجم و انگشت چهارم زیرش سیم چهارم. به این صورت که البته این آکوردها رو میتونم به صورت باره دارم بزنم. مثلا آکورد لا مینور اینجا میشه، آکورد می مینور مثلا رو باره هفتم میشه، که حالا اگه مثلا برای کسایی که مبتدی هستن میتونن از همون آکوردهای سردسته استفاده کنن. ریتم این آهنگ ریتم راک میتونه باشه، یعنی ریتم‌های مختلفی میشه باش زد، ولی ما به عنوان مثلا پیشنهاد میتونیم ریتم راک رو براش انتخاب کنیم. حالا به چه صورت هستش؟ یه نوع ریتم راک به این شکل هستش که انگشت 60 میزنه سیمای فلزی با یه فاصله ای آپاگادو بالا، آپاگادو یا حالا گپ هم بهش میگن یا اسلپ هم بعضی بهش میگن. پس شد 60 آپاگادو بالا و بعدش بالا آپاگادو بالا. به این صورت که تندتر بشه میشه به این صورت. آهنگو شروع میکنم به این صورت با ریتم راک. گفتی خیال تو راحت، هر جا که باشی میام سایه به سایت، منم بهش کردم عادت. الان چند وقته که دوری، رفتی از پیشم بهم گفتی که مجبوری، مثل من کی میشه واسط. خط بعدی هم با همین ریتم زده میشه. در و دیوار این خونه میریزه روی سرم، بعد تو دیوونه اینا رو یادم میمونه. یکی یکی میچینم آجرای خاطر هامونو میبینم، فاصلم از تو چه دوره، از تو چه دوره. حالا میره تو درجیبم. یه نکته که راجع به ریتم میتونم بگم، گفتم که به این شکل زده میشه. بعضی جای آهنگ میتونم جایی که 60 فقط ضربه بزنم. اولا این که میتونم جایی که 60 بزنم کلا همه رو با انگشت اشاره آی بزنم به این صورت. یه خورده سلیقه‌ایه. خب حالا من میتونم چیکار کنم؟ میتونم این ضربه که با 60 میزنم اول و بعضی جاها مثلا اولای بیتا به این صورت از بالا تا پایین بکشم. ببینید مثلا ریتم دارم ساده میزنم، برای اینکه یه تنوعی به آهنگ بدم. حالا میریم ادامه شو. از تو چه دوره بی احساس، دیدی گفتم ته این رابطه بنبسته، گفتم قلب سنگیت از هیچی نمیترسه، بی احساس. حالا تو قسمت بعدش میتونم همین ریتم راک رو ادامه بدم، ولی یه جایی که چون فاصله کم میشه من دیگه نمیتونم ریتم کامل بزنم، باید فقط ضربه بزنم. به اونجا دقت کنید. لعنت به اون شب که تو گفتی من دیگه بر نمیگردم. تو خط بعدش هم همین حالت. لعنت به اون شب
که تا صبح گریه می کردم، گفتی که از پیشت برم فراموشم می کنی حتما. اگه عاشقت نبودم تا الان صبر نمی کردم، صبر نمی کردم. خب که دوباره میره از ترجیباً تکرار میشه و آهنگ تمام میشه. امیدوارم که این آموزش براتون مفید باشه و تا آموزش‌های بعدی خدا نگهدار.